سلام دوستان عزیز، وقتتون بخیر. امیدوارم حالتون خوب باشه. فتانه هستم، به کارگاه شمع‌سازی من خوش اومدید. آموزشی که امروز برای شما در نظر گرفتم آموزش شمع پفی هست. کانال منو سابسکرایب کنید و تا انتهای این ویدیو با من همراه باشید. برای درست کردن شمع پفی ما به کپسول اون کاپکیکمون نیاز داریم، همون قالب بهش میگن. اسید استاریک نیاز داریم، جوش شیرین، شیر، رنگ مایع، رنگ جامد. میتونین یکی از اینا رو استفاده کنین، یا رنگ مایع یا رنگ جامد. مارک کامران هست، مارک خوبیه. و نخ فیتیلو. و اینکه بچه‌ها نگاه کنید، امروز برای درست کردن این شمعمون نیاز به پارافین 3% داریم که من اینو چاقو رو گرمش کردم و اینو برشش رو انجام دادم، گذاشتم روی وزنه، چیزی در حدود 60 گرم. نیاز به پارافین ماکرووکس برای خامه. البته این شمع پفی بذارین آماده بشه دیگه، اون میل خودتونه، دوست دارین خامه بزنین روش، میتونین ساده هم استفاده کنین، هر دوتاش خوشگل میشه. من پارافینو با چاقو برش دادم، پارافین جامد هست 3%. ببینیم برای شمع پفی حتما باید از پارافین 3% استفاده بکنین. میذارم رو وزنه 61 گرم، میذارم به طریق بنماری این ذوب بشه. ببینین آبم در حال جوش اومدنه. ریختم توی ظرف شیشه‌ای رو، درجه‌ش هم زیاد میکنم تا آب بشه. نگاه کنین، من اصلا حرارت رو کم نکردم. نکته مهمی که برای درست کردن شمع پفی هست و باید خیلی رعایت کنین هستش که دمای این آب نباید بیاد پایین و دمای پارافینمون وقتی که ذوب شد نباید کم بشه. تا اون ذوب بشه من یه سری کارهای اولیه رو انجام بدم. اینکه با پارافین مایع داخل کپسول رو نگاه کنین، سفیدک داره، خوب تمیزش میکنیم. برای درست کردن این شمع پفی سرعت عمل بالایی باید داشته باشین. الان داخل این کپسول کاملا تمیز شد، نگاه کنین. با حرارت گاز بالا همطور این داره میجوشه و منتظریم که کاملا آب بشه. خب پارافینمون نگاه کنین کاملا آب شده. حالا اون رنگی رو که میخواین، من میخوام رنگ صورتی کم رنگ درست کنم. یه چند قطره میریزم داخلش. ببینین فقط دقت کنین حرارت گاز بالا و اصلا کم نکردم. حالا میارمش بیرون، میریزم داخل لیوان کاغذی، نمیذارم که از دمو بیفته. اولین چیزی که باید بریزین بچه ها، ببینین اسید استارین هستش، نگاه کنین 15 گرم یا یک قاشق غذاخوری. سریع میریزین داخلش. بچه ها خیلی باید سرعت عمل داشته باشین، سریع باید اینو همش بزنین، نباید بذارین که حرارتش کم بشه. حرارت یعنی دمای پارافینتون نباید بیاد پایین. سریع هم میزنین که حل بشه. پس اول یه قاشق غذاخوری که معادل 15 گرم هست اسید استاریک یا همون اسید استارین رو داخل پارافین ذوب شده داغ میریزین. بعد یه قاشق غذاخوری یا همون 15 گرم جوش شیرین، نگاه کنین. بعد باید سرعت عمل داشته باشین بچه ها، سریع اینو هم بزنین، اصلا نباید سرعتتون رو کم کنین. بعد از اینکه جوش شیرین رو ریختین، یه قاشق مرباخوری یا 5 گرم شیر، همین شیر خوردنی، میریزین داخلش و سریع اینو هم میزنین. میگم خیلی باید تند این کار رو انجام بدین چون یه واکنشی نشون میده
و این باعث پف شدنش میشه، تمام این 3 تا وسیله که داخلش ریختیم. و یه چیز دیگه که خیلی مهمه، این کپسول یا این قالب هر جایی که دوست دارین بذارین و تکونش ندین. حالا بچه 2/3 قالبتون رو میریزین، 2/3، یعنی پر نمی کنین، منتظر میمونین تا پف کنه. نگاه کنین من اصلا کپسول رو تکون ندادم، همون جایی که بود گذاشتم. موادی که داخل لیوان کاغذی بود و سری ریختم داخلش و اگه خوب نگاه کنین ببینین داره پف میکنه میاد بالا. حدود 1 ربع میمونیم تا این کاملا هم سفت بشه، همین که اون پفش دیگه کامل بشه. بچه ها من به شما گفته بودم که 60 گرم پارافین 3% استفاده کنین، چون برای 60 گرم پارافین 3% 1 قاشق غذاخوری اسید، 1 قاشق غذاخوری جوش شیرین و 1 قاشق مرباخوری شیر استفاده میشه که این موادی که به دست میاد برای 3 تا کپسول میتونید شما استفاده کنین که من 2 تا داشتم و 2 تاشو استفاده کردم، یعنی 3 تا از این کاپ کیک ها در میاد. ببینیم بچه‌ها خیلی راحت از توی کپسول خارج میشه. حالا این مقدار اگه بالاتر هم بخوایم، گفتم که 2/3 این قالبتون رو باید بریزین، یعنی اگه 3 قسمتش بکنیم فکر کنم تا اینجا باید بریزین، 2/3 رو باید مواد بریزین که چون پف میکنه میاد بالا. بیشتر هم بریزین خب این مقدار بزرگتر در میاد. بعدش این که الان بچه‌ها نگاه کنین این الان حاضر شد، پفش کاملا پف کرده، 1 ربع هم که موندیم. حالا میخوایم خامش رو درست کنیم. وسطش رو میتونین وقتی خام ریختین به فتیله بذارین، یا اگه نمیخواین ساده استفاده کنین میتونین فتیله گذاری کنین. الان برای درست کردن خامه روی این کاپ کیک ها از پارافین ماکرووکس استفاده کنین. ماکرووکس گرمش خیلی بالای 8% هست. برای درست کردن خامه اول چاقو رو گرمش میکنیم. برای درست کردن خامه چاقو رو داغش کردم، حالا میخوام ماکرووکس رو بریزم داخل این ظرف و بذارم اینم آب بشه که بعد خامه روشو بزنیم. برای درست کردن خامه ماسوره نیاز داریم که امروز من میخوام از ماسوره بزرگتر استفاده کنم. ببینین 2 سایز ماسوره دارم، یکی کوچیک‌تر یکی بزرگتر و پلاستیکش. بذاریم پارافین آب بشه، دوباره خام زدن رو بهتون یاد میدم. بچه‌ها من توی آموزش قبلیم که گفته بودم، آموزش کاپ کیک بود، گفته بودم که برای پارافین 1 تا 3% یه میزانی گفته بودم که از پارافین مایع یا روغن خوراکی استفاده میکنم. من امروز برای آموزش این شمع پفی از پارافین ماکرووکس که درصد چربی بالایی داره دارم استفاده میکنم برای خامی کشیش، که دیگه نیاز به پارافین مایع و روغن خوراکی نیستش که داخلش بریزیم، چون اونجور که به نظر میاد درصد چربی خیلی بالایی داره. بچه این پارافینش ذوب شده و من الان اینو میریزم داخل ظرفم. خب ببینیم بچه من این پارافین رو میریزم داخل ظرف، درجه گازم کاملا کم میکنم. ببینین برای درست کردن خامه روی کاپ کیک یا همین شمع پفی با چنگال این کارو نکنین، چون چنگال حالت دوندون میشه. چنگال اگه با چنگال بزنین اون خامه‌ای که درست میشه معمولا حالت برفی میشه که اون برای یه کار دیگه است. اینو با قاشق هم بزنین. وقتی که یه مقدار کنارهاش بسته شد از همزن برقی استفاده کنین. من الان این کارو میکنم که یه مقدار این بسته بشه، بعد از همزن استفاده میکنم. نگاه کنین ببینین این پارافین داره خودشو میبنده. الان دیگه زمانی هستش که ببینین بچه‌ها میتونین از همزن استفاده کنین. میتونین از این همزنای معمولی هم استفاده کنین. اگه همزن معمولی دارین، ممکنه که همتون همزن برق خب دارین ولی برای استفاده کیک نتونین از این استفاده کنین. ببینین چقدر نرمه. خب الان من این ماسوره‌ای که دارم سری میندازم داخلش، میذارم داخل ظرف شیشه‌ای، کاملا بازش میکنم. نگاه کنین تا وقتی که خامه گرمه و از حرارت نیفتاده
میریزم سریع داخل این پلاستیک. میارم پایین. ببینید بچه ها، حالا میخواین از مرکزش شروع کنید به خامه زدن. ببینید میتونین روشو یه مقدار از این ترافلای رنگی و طلایی بریزین. بعدش برای درست کردن فتیلم نگاه کنین، یه سوراخی با این سوزن انجام بدین، فتیله رو بندازین داخلش. دوستان عزیزم، آموزش امروزمون به پایان رسید. امیدوارم که لذت برده باشین. لایک و سابسکرایب و کامنت یادتون نره. تا یه ویدیو آموزشی دیگه، خدا نگهدار.